سلام، مینا اصلانی هستم و تصمیم گرفتم هرچی در مورد استاپ موشن میدونم رو اینجا توی یوتیوب بهتون آموزش بدم. توی قسمت قبل با مواد و متریال هایی که برای ساخت پاپت احتیاج داشتیم آشنا شدیم و همینطور یاد گرفتیم که چطور اونها رو تراش بدیم تا به شکل اجزای بدن پاپتمون در بیاد. توی این قسمت یاد میگیریم که چطور اجزای بدن رو به هم وصل کنیم و چطور براشون پا بسازیم. دقیقاً وسط نقطه اتصال اجزای بدن رو پیدا می‌کنیم و علامت می‌زنیم و بعد با دریل سوراخش می‌کنیم. اگر هم دریل ندارید میتونید با سوزن، میخ یا حتی با سیم مفتول سوراخ رو ایجاد کنید. باید حواستون باشه که سوراخ رو کاملاً صاف ایجاد کنید. سوراخ‌های دو تا نقطه اتصال باید دقیقاً در راستای همدیگه باشن. دست‌ها و پاها و سوراخ گردن رو به همین ترتیب پیش میریم. سیم مفتول رو هم چک میکنیم ببینیم آیا کاملا چفت میشه یا نه. بهتر سیم مفتول رو کمی بلندتر بگیریم که اگر لازم بود کوتاهش کنیم. من اینجا فاصله بین دو تا نقطه اتصال بازو و ساعد رو فقط 2 میل در نظر گرفتم. حدوداً بین 2 الی 5 میل کافیه. حالا اگر شما میخواید که مثلا دو قسمت ساعد و بازو کاملا روی هم مماس بشن، بهتره که فاصله شون رو کمی بیشتر کنید یا اونها رو کمی باریکتر در بیارید. من میخوام برای پاپتم چشم هم درست کنم. برای همین جای چشمش رو کمی گود میکنم که البته میتونید گود هم نکنید. و داخل این گودی 2 تا نگین مشکی میچسبونم که شبیه چشم بشه. برای سوراخ کردن سر که قرار گردن توش جا بگیره، حتما دریلتون رو صاف قرار بدید و سر رو جوری بذارید که انگار متتون همون گردنه و این رو همینجوری صاف باید سوراخ کنید، طوری که وقتی من این رو میذارم روی متم انگار که گردنه. اگر وسیله دیگه هم دارید که میخواید با اون سر رو سوراخ کنید، این نکته رو فراموش نکنید. این قسمت سینه که با یه قطره چسب به هم وصل کرده بودیم رو یادتونه؟ با نوک کاتر از همدیگه بازش میکنیم. میتونیم قسمت‌های چسبیش رو هم با کاتر بتراشیم که سطحمون کاملا صاف بشه. برای جایگذاری سیم داخل سینه حتما باید انتهای سیم رو کمی خم کنیم و یه زاویه‌ای بهش بدیم تا سیم داخلش گیر کنه و در نیاد.
سیم مفتولی که قراره به عنوان گردن کاراکتر باشه و میخوایم که سر رو روی اون قرار بدیم، پشت سینه کاراکتر جاگذاری میکنیم. جای سیم رو هم باید اونقدری گود کنیم که سیم کامل داخلش قرار بگیره و تیکه دیگه سینه که روش قرار گرفت کامل روی هم چفت بشن و بین این دوتا تیکه هم فاصله ای نباشه. سیم دیگه ای رو به شکل یو در میاریم و اون رو روی جلوی سینه کاراکتر جایگذاری میکنیم. این سیم برای اتصال دست ها به بدنه. فقط حواستون باشه که جای سیم ها رو خیلی عمیق نکنید، چون ممکنه بالساتون بشکنه. در اون حد که سیم کامل داخلش قرار بگیره کافیه. در آخر هم سیمی که قرار لگن رو به سینه وصل کنه جایگذاری میکنیم. این سیم رو کاملا در راستای سیم گردن قرار میدیم و قسمت زاویه دارشون رو مخالف هم دیگه. برای چسبوندن سیم به داخل بالسا، اول داخل اون قسمت عمقدار چسب میزنیم و کامل اون رو پخش میکنیم. بعد سیم رو جایگذاری میکنیم و در آخر سطح بالسا رو کامل با چسب میپوشونیم و تیکه دیگه اون رو کامل بهش چفت میکنیم. وقتی میخوایم سیم مفتولمون رو به وسیله یه ابزار بهش زاویه بدیم، حواستون باشه اون جایی از سیم مفتول که قرار انیمیت بشه رو به هیچ عنوان ابزار بهش نزنید، چون به محض اینکه کوچکترین ابزاری بهش بخوره یه خراشی روش ایجاد میشه و همین باعث میشه که موقع انیمیت زودتر بشکنه. به سیم مفتولی هم که قرار بازوها بهش وصل بشن یه زاویه‌ای میدیم. فقط با دستمون بهش یه زاویه‌ای میدیم. برای اتصال سر به گردن اول سیم رو اندازه میکنیم و سر رو بدون چسبوندن روی گردن میذاریم، چون قراره به سمت چپ و راست هم حرکتش بدیم. برای لگن هم مثل قسمت سینه دو سمتش رو با لبه کاتر باز میکنیم و سیم ها رو داخلش قرار میدیم. لگن 2 تا سیم میخوره.
یه سیم که قرار پاها بهش وصل بشن و سیم دیگه‌ای که اون رو به بالاتنه وصل میکنه. سیمی که قرار پاها بهش وصل بشن، زاویه‌اش و جای دقیقش رو با پا تنظیم میکنیم. سیمی هم که قرار لگن رو به بالاتنه وصل کنه، همون سیمیه که قبلا به بالاتنه وصل کردیم. فاصله بین بالاتنه و لگن رو از روی طرحمون اندازه میزنیم و بعد جای سیم رو روی لگن مشخص میکنیم. در آخر هم به همدیگه وصلشون میکنیم. حالا نوبت وصل کردن دست‌ها و پاها به بدن کاراکترمونه. بهتره که از چسب خیلی کمی برای اتصال دست‌ها و پاها به هم و به بدن استفاده کنیم. اینجوری اگه یکی از سیم مفتول‌هامون خراب شد، خیلی راحت میتونیم با یک کم بازی کردن و در آوردن سیم از جاش، اون رو با سیم جدیدی جایگزین کنیم. اجزای پاپتمون رو تا اینجا کامل به هم متصل کردیم. حالا نوبت ساختن پاهاست. از قسمت لگن تا پایین پا رو با خطکش اندازه میگیریم. حدوداً 1/4 این قسمت میشه سایز کف پای کاراکترمون. مثلا اگر از لگن تا پایین پامون 14 سانته، کف پا حدوداً 3.5 سانت باید باشه. من یه نیم سانت الی 1 سانت هم کمتر میگیرم، چون وقتی با میلپوکس پنجه و پاشنه پا رو میسازم، همین مقدار دوباره بهش اضافه میشه. موقع ساختن پا حواستون باشه اون سیمی که قراره به مچ پا وصل بشه از وسط مچ پا رد میشه و پاشنه پا از مچ پا میزنه بیرون، یا میزنه یکم بیرونتر یا مماس میشه. به این دقت کنید، من این پا رو قبلا ساختم و این پا اشتباهه. میبینید مچ پا جلوتر از ساق پاست و این اشتباهه. مچ پا حتما باید پشت ساق پا باشه، یا حداقل مماس با پشت ساق پا باشه. سایز کف پا رو که روی سیم علامت زدیم با انبردست 90 درجهش میکنیم. 2 تا سیم رو هم روی هم میذاریم که مطمئن بشیم سایز کف پا و زاویهشون دقیقاً با هم یکیه. برای کف پا از پیچ و مهره 3 میل استفاده میکنیم. یه مهره به پنجه و یه مهره به پاشنه پا میچسبونیم. اول با چسب خیلی کم مهره رو به سیم میچسبونیم و باید حواسمون باشه که تیکه وسط سیم نه چسبی بشه و نه ابزار بهش بخوره. بعد میتونیم با چسب بیشتری یه کم دیگه محکمش کنیم.
این رو هم یادتون باشه که مهره ها باید داخل پا باشن، نه بیرون اون. بعد از اینکه چسبمون کامل خشک شد، حالا نوبت درست کردن پنجه و پاشنه پا با میلپوکسه. میلپوکس قسمت پا رو باید خیلی آروم شکل بدید و اصلاً نباید فشارش بدید، چون ممکنه اون مهره‌ای که به سیم چسبیده با یه فشار کنده بشه. فاصله بین پنجه و پاشنه هم حداکثر 5 میل کافیه. وقتی فرم دادن به پنجه و پاشنه پا تموم شد، یه خلال دندون رو خیس میکنیم و حدودی یادمونه که مهرمون کجا بود. همونجا رو خیلی آروم با خلال دندون سوراخ میکنیم. فعلا یه سوراخ کوچیک در حدی که جای مهرمون معلوم بشه کافیه. در آخر هم میذاریم کامل خشک بشه. بعد از اینکه خشک شد، با یک کاتر قلمی یا با یک کاتر معمولی اون سوراخ‌های ریز رو تراش میدیم تا به سایزی برسن که بتونیم پیچ رو کامل توشون بپیچونیم. برای وصل کردن دست هم سایز سیم مفتول رو اندازه میکنیم و با مقدار کمی چسب به مچ میچسبونیم. برای چسبوندن پا یه نکته‌ای وجود داره. بعد از اینکه سایز پای اول رو اندازه کردیم و چسبوندیم، برای پای دوم باید پاپت رو ایستاده بگذاریم و مطمئن بشیم که ارتفاع هر دو پا یک اندازه هستن و بعد اون رو بچسبونیم. دو تا پا اونقدر باید هم اندازه و دقیق باشن که پاپتمون بدون اینکه به زمین پیچ بشه بتونه بایسته. پاپت ساده من تموم شد و شما میتونید از زوایای مختلف نقطه اتصالات و اجزای بدنش رو ببینید. ساخت پاپتمون تموم شد. شما میتونید اجزای بدنش رو همون جوری که دوست دارید بهش شکل و فرم بدید. میتونید رنگش کنید، براش چشم بذارید، مو بذارید یا هر کار دیگه‌ای که دوست دارید. من سعی کردم تمام توضیحات مربوط به ساخت پاپت رو بهتون بدم. باز هم اگر فکر میکنید نکته‌ای هست که من نگفتم یا سوالی براتون پیش اومده، حتما توی کامنت ها ازم بپرسید. فعلا خدا نگهدار.